پنجشنبه 4 تیر ماه. بسیار خوشبختم که من علی مهربانی مهمان خانه شما هستم با برنامه از وطن. داریم میبینیم که بعد از توافقی که بین ایران و آمریکا شکل گرفته، سپاه پاسداران جمهوری اسلامی بدون چون و چرایی خیلی کورکورانه داره پافشاری میکنه که حزب الله رو در این توافق قرار بده و از اسرائیل میخواد که اونجا عملیات خودش رو انجام نده و آمریکا رو داره تحت فشار میذاره. حتی حاضر منافع مردم ایران و حتی منافع یک سری از منافع خودشونو دورش رو خط بکشه به خاطر حزب الله. و امشب ما میخوایم بررسی کنیم با مهمانان برنامه‌مون که چرا این ایدئولوژی شکل گرفته، چقدر اهمیت داره حزب الله براشون. و آخرین اخباری که داریم میبینیم همین چند دقیقه پیش بود که گفته شده سپاه پاسداران به نقل از وال استریت جورنال که سپاه پاسداران به یک کشتی باری تو تنگه هرمز حمله کرده. بسیار عالی. من امشب در کنار خودم آقای توماج آریان دارم، دکتر توماج آریان که ایشون پژوهشگر و تحلیلگر مسائل سیاسی و روابط بین الملل هستن و سرکار خانم شهران تبری که روزنامه نگار، پژوهشگر سیاسی و فعال رسانه‌ای هستن. خانم و آقایان خوش اومدید به برنامه. درود به شما. درود بر شما. متشکرم. اگر اجازه بدید جناب آریان به رسم احترام از بانو تبری من سوال اول خودم رو بپرسم و آغاز کنیم برنامه رو. خانم تبری عزیز، اینقدر خب قابل درک هست تا حدی، اما اینقدر که جمهوری اسلامی اصرار داره که حزب الله لبنان رو حفظ کنه، حزب اللهی که انقدر تضعیف شده بعد از بلاهایی که اسرائیل سرش برده، اینو شما یک مسئله در واقع امنیتی برای جمهوری اسلامی میبینید یا اصلا مربوط میشه به بقای نظام؟ یکی از اصول بقای نظام جمهوری اسلامی نیروهای نیابتیش هست. کاملا درسته این صحبتی که میگید. مسئله امنیتی به نظر من معنی نمیده به یه نوع، برای اینکه هیچ یک از این کشورهایی که در حالا در این هلال شیعه هستن قصد حمله به ایران رو ندارن، قصد کشورگشایی ایران رو ندارن، بلکه برعکس این جمهوری اسلامیه که قصدش تحت سلطه قرار دادن مردمان این قسمت هستش و به خصوص حزب الله لبنان. چرا حزب الله لبنان از همه مهمتره؟ همونطور که میدونیم ایدئولوژی ولایت فقیه خمینی از روز اولی که به ایران رو تصرف کردن به نظر من و به ایران آمدن و جا خوش کردن در ایران، هدفش حمله به از بین بردن اسرائیل و منافع آمریکا در خاورمیانه بود. یعنی به یک معنی جمهوری اسلامی یک مانعی برای اسرائیل و منافع آمریکا در منطقه بود و خواستشون این بود که مثلا هژمونی یا تسلط شیعه رو در این منطقه تحکیم بکنن و اسرائیل رو حالا چه بسا از نقشه جهان محو کنن یا اینکه تاثیرش رو کمتر بکنن. این اصل وجودی اصلا جمهوری اسلامی. برای همین هم هست که بعد از اینکه جمهوری اسلامی طی این سالها به اصطلاح از شکل یک مذهب و اسلام به یه معنی خارج میشه و بیشتر شبیه یک مافیا در میاد و سپاه پاسداران ازش که اون مافیای اصلی اقتصادی و نظامی جمهوری اسلامی هرگز نتونسته به تنهایی و بدون اتکا به بخش بسیار روحانی حکومت رو حفظ بکنه. سپاه پاسداران، قدرت در دست سپاه پاسدارانه، ولی قدرت نگهداری جمهوری اسلامی و همون سپاه پاسداران ما میدونیم که خمینی و خامنه ای بودن و خیلی اوقات این بحث میشد که سپاه ممکنه اصلا در یه موقعی کودتا بکنه و بتونه قدرت رو به صورت یک نیروی نظامی اقتصادی در دست بگیره. ولی ما دیدیم که تمام محاسباتشون نشون داده که این کار رو نمیتونن بکنن، برای اینکه بخش بزرگی از چه طرفداران داخلیشون که حالا کمتر و کمتر شدن و چه بخش بزرگی از نیابتی هاشون و به خصوص شیعیان لبنان وابسته هستند به این مسئله مذهبی و روحانیتی که هست اونجا. البته من میتونم این رو هم بگم که بخش عمده ای از این وابستگی به جمهوری اسلامی
مسئله حمایت مالی هستش، حمایت مالی از این کشورها است. اما اگر مبارزه اینها با اسرائیل رو کنار بگذاریم، این حمایت مالی معنی نمیده دیگه، میدونین. بنابراین مبارزه با اسرائیل و آمریکا که این در واقع برگردم به اینکه این ایدئولوژی ولایت فقیه با ایدئولوژی شوروی اون موقع و پوتین الان گره خورده است. برای همین است که ما در غرب هم میبینیم که چپ که اصلا قرار نبود مذهبی باشه، الان با اسلامیسم یک پیوند خیلی محکمی پیدا کرده و این پیوند حمایت میکنه از که ضد اسرائیل هستش، یهود ستیز هستش این سیاست، و حمایت میکنه از حزب الله. حتی در غرب اینا حمایت میکنن از حزب الله در لبنان. بنابراین ما ببینیم که اگر این حمایت از بین بره، اگر نخواد این بخش ببینید جمهوری اسلامی همیشه یک گاری دو اسبه یا یک ماشین دو موتوره بوده. حالا فعلا ما میبینیم که یکی از موتوراش که خب آقای خامنه ای بوده از بین رفته. حالا اینکه پسرش چقدر بتونه اون نقش رو ایفا بکنه این رو هم باید دید. و به همین دلیل من معتقدم که جمهوری اسلامی یکی از دلایلی که بسیار سست شده، اون به اصطلاح بنیانش که بر اساس این چرخ بوده سست شده، این به همین دلیل هستش. و در بین نیابتی ها این موضوع خیلی بیشتره، چون در داخل ایران ریزش از جمهوری اسلامی، ریزش از اسلام به شدت زیاد بوده، بسیار زیاد بوده و اون هسته اولیه که موندن بیشتر مذهبی هستن. اگرچه درسته که بخششون هم از مزدور هستند و پول میگیرند و مسئله مالی نقش بسیار بزرگی داره، اما مسئله مالی رو نمیتونه تامین بکنه اگر که اون مسئله به اصطلاح ایدئولوژی مذهبی وجود نداشته که همونطور که گفتم گره خورده است با ایدئولوژی چپ به نظر من. بنابراین این مسئله بسیار مهمیه. اما اینکه اگر در نیابتی های دیگه چه جور خواهد شد اگر حمایت از حزب الله کم بشه، من فکر میکنم نیابتی های دیگه به نوعی بیش از همه وابسته به حمایت مالی جمهوری اسلامی هستند و خودشون در کشورهای خودشون به یک نیروی مهمی تبدیل شدن. بنابراین حاضر نیستن قدرت رو از دست بدن. مسئله این هستش که وابستگی اونها به جمهوری اسلامی یک وابستگی وجودی هستش. یعنی اگر این وابستگی نباشه معلوم نیست اصلا وجود اونها به چه قدرت اونها در کشورهای خودش. خانم نبری اتفاقا میخوام به این موضوع برسیم. جزء سوالات من هستش که ماهیتش رو خب شناخت پیدا میکنیم. حالا در آینده اگه نباشه چه تأثیری رو خود جمهوری اسلامی و دیگر در واقع نیروهای نیابتی میذاره، اتفاقا موضوع مهمی هم هستش. اما قبل از اون من میخوام از آقای آریان این سوالو بپرسم. خب شما بحث اقتصادی هم مطرح کردید. ما میدونیم بسیاری از قاچاق‌ها و اتفاقا ترورها، سودی که برای جمهوری اسلامی، ترورهایی که انجام داده تو سالهای گذشته توسط حزب الله بوده، یک جور بازوی در واقع منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای جمهوری اسلامی حزب الله بوده. اما جناب آریان من میخوام از شما بپرسم، اگه حزب الله نباشه مشروعیت خودش کامل از دست میده جمهوری اسلامی، حداقل تو منطقه؟ یعنی اگه اونطوری که خانم آریان داشتن، ببخشید خانم تبری داشتن ورود میکردن به این بحث، اگه خب ما فردایی رو در نظر بگیریم که حزب الله تسلیم بشه، حالا اگه قبول کنن یا نابود بشه به هر نحوی، جمهوری اسلامی دیگه نمیتونه اون تاثیرگذاری خودش رو داشته باشه تو منطقه، یا همچنان توسط حشد شعبی، حالا حوثی‌های یمن، نیروهای مقاومت تو فلسطین، حماس میتونه اون تاثیرگذاریشو داشته باشه با ایدئولوژی که خودش داره، مبارزه با اسرائیل هست یا اونطوری که خانم تبری گفتن و همه ما بارها از سران جمهوری اسلامی شنیدیم، نابودی و پاک کردن اسرائیل از روی نقشه. بله ببینید، حزب الله لبنان یک وابستگی های عاطفی با جمهوری اسلامی داره و همینطور جمهوری اسلامی با حزب الله لبنان. خاستگاه شیعه در لبنان هستش. دو تا منطقه هستش به نام
جبل عامل و بلبک که تمام روحانیون شیعه از اونجا آمدند و در زمان صفوی. برای همین برای روحانیت شیعه در جمهوری اسلامی لبنان بسیار بسیار اهمیت داره و یک بار عاطفی دارن با هم دیگه. ببینید لبنان تنها کشوری هستش که با اسرائیل مرز مشترک داره، برای همین برای جمهوری اسلامی بسیار بسیار اهمیت داره، چون ایدئولوژی جمهوری اسلامی اسرائیل ستیز هستش. برای همین حزب الله لبنان که زاده مستقیم جمهوری اسلامی است پس از انقلاب 57 یکی از ستونهای جمهوری اسلامی هستش و جمهوری اسلامی از حزب الله لبنان نخواهد گذشت. ببینید بحث هشت‌الشعبی و بحث حوثی‌ها یک بحث دیگه است. هشت‌الشعبی به لحاظ مالی مستقل از جمهوری اسلامی است، اینا خودشون از دولت عراق پول میگیرن، ولی حزب الله لبنان هم بار عاطفی با جمهوری اسلامی داره و هم هزینه‌هاش رو به صورت کامل جمهوری اسلامی تامین میکنه. جمهوری اسلامی از حزب الله لبنان نخواهد گذشت، چون یکی از ستونهای ایدئولوژیکش مبارزه با اسرائیل هستش و حزب الله لبنان در یک قدمی اسرائیل قرار داره و برای همین بسیار بسیار اهمیت داره براش و کوتاه نخواهد آمد از حزب الله لبنان. می‌بینیم که در این قرارداد هم حزب الله لبنان رو بسته به این قرارداد و میگه که اگر جنگ در لبنان قطع نشه ما توافقی نخواهیم داشت. برای همین این مسئله برای جمهوری اسلامی شوخی نیست و تا لحظه آخر پای حزب الله لبنان خواهد ایستاد. خانم تبری عزیز، ببینید خب ما وقتی به توافق‌های بین المللی نگاه میکنیم خیلی مواقع کشورها برای در مورد متحدانشون هم حاضر به گفتگو میشن، توافق کنن، انعطاف نشون میدن کشورها. اما وقتی جمهوری اسلامی رو نگاه میکنیم که این شکلی در مورد لبنان در واقع خط قرمزش شده، خب یه سوال اول برای من اینه، ببینید جمهوری اسلامی برنامه هسته‌ایشو، چیزی که حتی رهبرش از دست داد به خاطر اون، یعنی علی خامنه‌ای همیشه خط قرمزش مذاکرات هسته‌ای بوده. حالا تا به الان توی توافقی که انجام شده، حالا صحتش این که توی قسمت عملیش چقدر جلو بره رو ما بحثی توش نداریم، که حاضر شده در مورد هسته‌ای صحبت کنه، بازرسان آژانس بیان اون مواد رو رقیق کنن داخل خاک ایران، اینا جزئیاتشه. اما در رابطه با حزب الله نه، اصلا هیچ انعطافی نشون نمیده. آیا حزب الله یک در واقع ابزار سیاسی، یک هویت سیاسی برای جمهوری اسلامیه که انقدر داره روش پافشاری میکنه، یا اینکه نه همون صحبتی که داشتیم می‌کردیم منافعش تو اون نهفته هستش؟ ببینید اگر حزب الله رو کنار بذاریم، همونطور که آقای آریان گفتن، حزب الله بعد از انقلاب 57 یا هر چی اسمشو بذارید، شورش 57، هر بلایی که بوده، بعد از اون اصلا از طرف خمینی تشکیل شد. حزب الله نبوده قبلا در لبنان حزب عمل بوده، شیعیان بودن. به هر حال شیعیان هم یک بخش بزرگی از لبنان هستن و همشون هم طرفدار جمهوری اسلامی نیستن، ولی حزب الله رو درست کرده و با خرج کردن در اونجا، فقط هم خرج کردن نیستش، بسیار پیوندهای همونطور که گفتن عاطفی و فامیلی دارن. شما قاسم سلیمانی دخترش همسر رهبر حزب الله بوده و از این دست زیاد هستش. در کنار هم جنگیدن، در کنار هم بودن و هم سفره هستن و رفت آمد دارن. حالا این رو کنار بگذاریم، اگر جمهوری اسلامی بخواد حزب الله رو از دست بده، مسئله فقط حزب الله نیست، بلکه در داخل خود جمهوری اسلامی الان با این قرارداد، با این تفاهم نامه، اختلاف‌های شدیدی وجود داره. ببینید قالیباف و دار و دستش یک بخش از این گروه‌های مختلف، 5-6 گروه قوی در جمهوری اسلامی هستند که الان اونا همه دارن مبارزه میکنن با جمهوری اسلامی. بنابراین این اتکای جمهوری اسلامی به حزب الله لبنان اصلا یک مثل چی میگن ریشه حیاتیشه، اون چیز زندگیشه. اگر که اون رو هم از دست بده، ببینید مسئله، البته در مورد بسیاری مسائل دیگه مثل مسئله هسته‌ای من فکر نمی کنم این توافق حالا 60 روز الان همین حالا اون آقای
معاون وزارت خارجه گفته ما اصلا قرار نبوده کسی بیاد اینجا بازرسی کنه. اینا زیرش حرفاشون خیلی میزنن، ولی مسئله حزب الله رو اگه بخوان کنار بگذارن، نه تنها در خود لبنان علیهشون بلند میشن اونها، بلکه حتی در داخل ایران این اختلاف ها به شدت تشدید پیدا میکنه و این موجب اصلا سوس شدن و احتمالاً بر افتادن جمهوری اسلامی میشه. بنابراین نگرانی وجود داره از این موضوع. در حال حاضر آمریکا هم قبول کرده که اسرائیل به غیر از جنوب لبنان در جای دیگه حضور نداشته باشه و اگر حزب الله بهش حمله نمیکنه اسرائیل اجازه نداره حمله بکنه. به هر حال اینو برای جمهوری اسلامی به مردمی که در اونجا هستن دارن میفروشن، در حالی که اسرائیل گفته ما اصلا اهمیت نمیدیم به این موضوع و سیاست خودمون رو داریم و هر کی ما رو تهدید کنه ما در برابرش میایستیم. ولی به هر حال منظورم این استش که حزب الله آخرین سنگر جمهوری اسلامیه. این سنگر رو هم از دست بده دیگه امنیت ایران به خطر نمیفته، امنیت جمهوری اسلامی به خطر میفته. از این بابت اون نکته‌ای که شما مطرح کردین در سوال اول که امنیت یا ایدئولوژی، امنیت جمهوری اسلامی با این ایدئولوژی گره خورده به هم دیگه و میتونه که برای جمهوری اسلامی به اصطلاح میخ آخر به تابوتش باشه از دست دادن حزب الله. بله دقیقاً اون راهبرد امنیتی که جمهوری اسلامی خواست با این نیروهای نیابتیش ایجاد کنه به ضد اسرائیل، الان یه پاشنه آشیلی شده برای خودش که امنیت خودشو داره به خطر میندازه و منم کاملا باهاتون موافقم که ما مردم ایران حتما باید خوشحال باشیم از تضعیف و نابودی حزب الله، نه اینکه به کشورهای دیگه بخوایم ورود کنیم، نه به اون دلیل نیست، به خاطر اینکه تاثیر میذاره تو فروپاشی در واقع نظام جمهوری اسلامی. و یکی از فکر کنم شما هم حالا منو تصدیق کنید با من هم نظر باشید، نیروهایی که مردم رو سرکوب میکنن هم یک رابطه مستقیم با حزب الله دارن. حالا بجز این که یک سری از نیروهای حزب الله رو داخل ایران میارن و ازشون استفاده میکنن، قطعا توی اون نگرش روحیه خود نیروی سرکوب ایران هم تاثیر میذاره. درسته کاملا درسته همین که میگید. ببینید هشت شعبی و اونها رو که برای همین اخیراً آورده بودن به ایران برای سرکوب مردم، ازشون این استفاده هم میکنن. یه نکته دیگه هم که مهمه اینه که در خود لبنان مردم غیر شیعه لبنان به شدت با حزب الله مخالف هستن. اونا اصلا حزب الله رو باعث بدبختی خودشون میدونن، اما به دلیل اینکه خب از نظر مالی ضعیف هستن حزب الله کمک میکنه بهشون دیگه. میدونید یعنی تأمین مالی حزب الله لبنانی ها رو هم که مخالف حزب الله هستن خریده به یه معنی میتونه خریده به هر حال. ولی الان دولت لبنان داره با اسرائیل مذاکره میکنه و باید دید که چه اتفاقی میفته. بله. جناب آریان ببین برای من آقای آریان اصلا قابل فهم نیستش. حالا فکر کنم بیشتر تصمیمات جمهوری اسلامی برای کسی قابل فهم نیست به جز خودشون، اما این که ما نگاه میکنیم اینا اومدن توافق کردن. خب پزشکیان میگفت آقا قحطی داشت میافتاد، ما اگه توافق نمی‌کردیم ذخیره‌مون تموم میشد، ذخیره ارزی که منظورم نیست، ذخیره غذایی کشور رو داشت میگفت و حالا دارو و قسمت کالای اساسی. خب اینا میان از سر اجبار یه توافق یا تسلیمی رو میپذیرن، چیزایی که ایدئولوژیشون ما میدونستیم برای سالها بهاهای سنگینی دادن، اشاره کردیم، مثل حذف رهبرشون فرماندهان سپاه میان میپذیرن، اما که اقتصاد رو یه جلوی فروپاشیشو بگیرن. حالا اگه نگیم الان فروپاشی رخ داده که شده، میخوان اقتصاد مثل چسب زخمی درمانی رو براش داشته باشن. خب از این ورم هم تحلیلی که شما داشتید هم خانم طبری رو عنوان کردید اینه که ما جمهوری اسلامی داره هزینه‌های حزب الله رو خودش میده. خب الان این پولی که قراره بیاد دوباره باید اگه قراره حزب الله رو نگه داره حتی باید این آسیبایی که خوردن هم جبران بکنه دیگه. و جمهوری اسلامی هم میدونه اگه این کار رو انجام بده فشار اقتصادی بر مردمش بیشتر خواهد شد و ترس از خیزش مردم رو همچنان داره و شاید بزرگترین ترس فرماندهان سپاه هستش، حتی از آمریکا و اسرائیل بیشتر براشون. خب اینجا آینده چطور خواهد بود؟ چه تصمیمی خواهند گرفت؟ هم میخوان داخل مردم یک آیا میخوان اصلا چنین کاری بکنن یا نه مثل همه حرفاشون تو شعار هستش یک رضایت نسبی وارد جامعه کنن از اقتصاد، یا اینکه ادامه خواهند داد به حمایت یا ترمیم حزب الله و بقیه نیروهای نیابتی، چون اینا کامل تناقض داره با هم دیگه.
ولی جمهوری اسلامی به قیمت گرسنه ماندن ملت ایران حتما به حزب الله لبنان کمک خواهد کرد. ببینید سیاست ترامپ متاسفانه در این مورد بسیار اشتباه بود، باعث شد که در چند روز گذشته جمهوری اسلامی 50 میلیون بشکه نفت رو صادر کنه در همین یک هفته گذشته. این پولها قرار به صورت مستقیم به جمهوری اسلامی برسه و مطمئنا وقتی پول به صورت مستقیم به جمهوری اسلامی میرسه اولویت اولش یک تجهیز برنامه‌های موشکی سپاه پاسداران هستش و مسئله دومش هم کمک به حزب الله لبنان و گروه‌های نیابتی هستش. متاسفانه ملت ایران هیچ اولویتی برای جمهوری اسلامی ندارن، هرچند که خوب با این پولایی که به دستشون میاد یک مقدار واردات رو انجام میدن تا میزان مخالفت‌های یه مقدار کاهش پیدا کنه، ولی همیشه اولویت جمهوری اسلامی حزب الله لبنان بوده نسبت به ملت ایران و مطمئناً کمک‌های زیادی در چند روز آینده به حزب الله لبنان به لحاظ مالی خواهد شد. اجازه بدید سوال بعدی رو از خود شما بپرسم آقای آریان. خب تو روز اخیر برخی از خبرگزاری‌ها تحلیلگران گفتن که این توافق ایران و آمریکا و این فشاری که حالا آمریکا آورده و از اون ور فشاری که اسرائیل داره به آمریکا وارد میکنه، این باعث میشه نقش جمهوری اسلامی به همراه کشورهای دیگه به خصوص تو منطقه خاورمیانه مثل ترکیه، قطر یه بازتعریف بشه، یعنی نقش جدیدی رو بخواد جمهوری اسلامی ایجاد بکنه. آیا شما اصلا نشانه‌ای رو می‌بینید که سیاست‌های منطقه‌ای تهران بخواد تغییر کنه یا نه همونایی که از پایه و اساس روی ایدئولوژی جمهوری اسلامی تعریف شده همونو ادامه خواهند داد و الان دارن، ما ایرانی‌ها شاید بهتر می‌دونیم، زمان می‌خرن. زمان اوباما همین اتفاق افتاد دیگه. ببینید این بستگی به سیاست‌های ترامپ داشته و دارد. بس بر سر اینه که وقتی شما یک ضربه به جمهوری اسلامی میزنی و وسط کار رها میکنی، جمهوری اسلامی الان احساس پیروزی میکنه و این برای امریکا و منطقه بسیار بسیار خطرناکه. جمهوری اسلامی اگر با امریکا به یک توافق حداقلی برسه دوباره باز نیروهای نیابتی خودش رو تقویت میکنه و به شرارت‌های خودش در منطقه ادامه خواهد داد و متاسفانه ما روندی رو نمیبینیم که جمهوری اسلامی رفتارهای خودش رو در منطقه اصلاح کنه. باز هم در کوتاه مدت نیروهای نیابتی خودش رو تقویت میکنه و شروع میکنه به کارهای تروریستی در منطقه. برای همین سیاست‌های کشورهای قدرتمند دنیا مخصوصا امریکا و اروپا نسبت به جمهوری اسلامی بسیار اشتباه است. ترامپ ضربه بسیار بسیار سنگین رو به جمهوری اسلامی وارد کرد ولی در وسط کار ول کرد و رفت و این بسیار بسیار آسیب خواهد زد در میان مدت و بلند مدت به ایالات متحده و اروپا و همینطور همپیمانان امریکا در منطقه. خب خانم تبری، ما قالیباف رو داشتیم دیروز گفته بود دیگه که جهان شاهد شکست دشمن در عرصه نظامی و سیاسی و اقتصادی و دیپلماسی بود. این رأس تیمی هستش که داره مذاکره میکنه، شاید خیلی از تصمیمات بهش محول شده یا در حوزه اختیاراتش هست و داره انجام میده و از این برم خب میاد این صحبت ها رو میکنه. آقای آریان هم گفتن که اینا خودشونو پیروز میدان میدونن. اگه پیروز میدان میدونن چرا حاضر شدن که توافق بکنن؟ خب دارن به هر حال یه منفعت هایی که قبلا براشون داشته رو از دست میدن دیگه. من میخوام سوالمو این بپرسم که از این دریچه تا کجا میتونن ادامه بدن؟ تا کجا حاضر هستن کوتاه بیان، نرمش قهرمانانه به قول خودشون انجام بدن و اینو جلو ببرن؟ تا جایی میتونه باشه که کامل کودتایی، شما پاسخ سال اول به من گفتید، من نوشتم میخواستم ازتون بپرسم آیا ما میتونیم شاهد کودتای نظامی اقتصادی مثل مدل پاکستان رو ببینیم، سپاه به اون سمت بره؟ چند تا سوال رو کردین، بذارین اول یکی یکی جواب بدم. ببینید برمیگردم اتفاقا به صحبتی که قبلا بود با آقای آریانم گفتن. ببینید اینها نمیتونن به خاطر اختلاف‌هایی که در درونشون هست نمیتونن بدون اون نقش رهبری، یعنی بدون اون بازو یا اون موتور، دو موتوره بودن، الان یک نظام یه موتورن، یه موتورش لنگه و یه موتور دیگهش نیست. بقیه خیلی از کسانی که تو این بازی هستن از اون بابت بسیار
ناراضی‌اند و حاضر نیستن که قالیباف رو یا عراقچی رو به عنوان تنها نیرویی که بتونه این کودتا رو حالا برگردن به اون انجام بده بپذیرن، برای اینکه اصلا نقش خودشون از بین میره در این میاد. بعد هم خود همین الان رئیس فرمانده سپاه قدس آقای اسماعیل قانی گفته که فراموش نکنیم ما ابداً حاضر نیستیم حزب الله رو کنار بذاریم. هر روز عاشورا، هر زمینی کربلا، همون هر یوم عاشورا عرض کربلا، نمیدونم به عربی هم گفته. یا از اون طرف هم رئیس حزب الله گفته که جمهوری اسلامی فکر نکنه که این بودجه، این پولی رو که داره میگیره میتونه تنهایی خرج بکنه، نصف این پول باید بیاد طرف ما. شما ببینید مدعی‌ها چقدر هستن. یعنی این کسی که حالا قالیباف هر چی که هستش که باهاش معامله شده، این تفاهم نامه یک چیز بسیار بسیار ضعیفیه. اگرچه که پول میاره، اگرچه که بخشی از اون پولم وضع اقتصادی رو کمی بهتر میکنه، ولی بخشش باید بره طرف حزب الله و مردم ناراضی. شما فکر کنین 80 میلیون نفر در این کشور ناراضی هستن از وضعیت موجود، اما نمیتونن به تنهایی این نظام رو سرنگون کنن. اون چی که این نظام رو سرنگون میکنه اتفاقا تناقض‌های درون خودشه. اختلاف‌ها و تناقض‌ها فقط هم اختلاف نیست، یعنی هیچ پایه‌ای نداره که بتونه رو اون پایه‌ها استوار باشه. ببینید مثل خانه‌ای میمونه، مثل بنایی میمونه که زیربناش زده شده، از بین رفته، فقط اون رو مونده و هر آنی میتونه که این از هم بپاشه و نیروهای دیگه میتونن کمک بکنن. وقتی یک چنین شرایطی هستش نظم از بین میره و کیاس به اصطلاح جانشین میشه. و وقتی کیاس جانشین میشه یک اتفاق کوچیک، یک حرکتی که حساب شده نیستش میتونه همه چیزو به هم بریزه. یعنی هر چقدر که اینا محاسبه کنن و سعی کنن که خیلی متدیکال به اصطلاح با پیش برن، باز هم به دلیلی که اون فونداسیونش، اون پایش به هم ریخته، اون موتور اصلی از بین رفته، این نظام دائما در معرض فروپاشی هست با تمام عواملی که میدونیم در کنارش هست. ولی اون چه که نگرش داشته البته حمایت خارجی از یک گروه هستش، ولی فراموش نکنیم که آمریکا 47 سال مرگ بر آمریکا بوده سیاست اینها. بنابراین نمیتونن، یک کشوری نیست مثل پاکستان که فرضاً حمایت آمریکا ازش بهش کمک بکنه. حمایت آمریکا برعکس این رو تضعیف میکنه. نمیتونه بر اون پایه، مرگ بر آمریکا مرگ بر اسرائیل. سیاست اصلی اینها که برمیگرده همونطور که گفتم به سیاست چپ و به سیاست قدیم شوروی و کنونی پوتین، اینا با هم گره خورده. بنابراین من فکر میکنم که این مسئله اصلا از ایدئولوژی هم طرفتر رفته. یعنی یک بحران و یک شرایطی به وجود اومده که اختلال به وجود آورده در یک چیزی که یک مجموعه قابل دوامی برای خودشون لااقل بود، الان شده به یک چیز از هم پاشیده‌ای که هر آنی میتونه متزلزل بشه و از هم بپاشه. اون وقت بر اون موقع نقش مردم ایران میتونه خیلی تاثیرگذار باشه و آمدن مردم به خیابون میتونه بسیار بسیار تاثیرگذار باشه. من نمیدونم جواب سوال شما رو دادم یا نه، چون رفتم به یک موضوع دیگه. ولی یه صحبت خیلی خوبی انجام شد اینجا. گفتید جمهوری اسلامی طرفدارای خودشو بار آورده عادت کنن که بگن مرگ بر آمریکا و مرگ بر اسرائیل، و الان این هچلی که توش افتاده، خب نمیشه این دو کشور، حالا اسرائیل رو بذاریم کنار، آمریکا بگه بیایم ما باهاش توافق کنیم و حمایت داشته باشیم یا باهاش حتی مبادلات اقتصادی داشته باشیم. جواب اونو چطور میتونه؟ شاید مردم داخل، بینندگان ما تا حالا از این موضوع بهش نگاه نکرده بودن. من جواب سوالمو گرفتم، تقریبا قسمتیش مونده، حالا اونو میخوام سوال مشترک آخر برنامه از هر دوی شما عزیزان داشته باشم. اما برگردم با جناب آریان عزیز. صحبت از سیاست ترامپ کردید. خب داریم میبینیم، تعارف نداریم، هر جوری هست ترامپ داره این توافق میخواد نگه داره، حداقل به مدت 60 روز، یعنی حداقلش ما در نظر بگیریم و ببره جلو. من اول برنامه گفتم، وال استریت جورنال گفته امروز سپاه به یه
کشتی باری حمله کرده. خب شما این ادامه توافق حتی مدت 60 روز رو چطور میبینید جناب آریان؟ میتونن ببرن جلو؟ هر چقدر هم تمایل داشته باشه آمریکا، حالا به هر دلیلی، مسابقات جام جهانی است، قیمت نفت الان نفت به بشکه $72 رسیده، خب خیلی اومده پایین، از اونور انتخابات میان دوره‌ای هستش و خیلی فشارهای داخلی که روی رئیس جمهور بوده. این قسمت اول سوالمه. و قسمت دوم، اگه هم تا اون 60 روز ببنن جایی برسه که آمریکا بگه بیا باید توافق رو میخوای اگه ادامه بدی حزب الله رو بذاری کنار حمایتو، جمهوری اسلامی اینو قبول میکنه به نظر شما یا نه؟ ببینید تا این لحظه جمهوری اسلامی با امریکا راه اومده در مورد یک توافق حداقلی. من فکر نمی کنم که در این 60 روز اتفاق خاصی بیفته و همینطور روند کاهش قیمت نفت ادامه خواهد داشت و تنگه هرمز هم قاعدتاً باز خواهد موند، چون این چند روز گذشته کاملا رفت آمد عادی بوده و تنگه هرمز رفت آمد درش انجام شده. من فکر میکنم شرایط رو به عادی شدن بیشتر پیش میره و جمهوری اسلامی ببینید با بحران‌های بسیار بسیار متعدد روبروست. همونطور که خانم طبری گفتن اینها الان یک رهبر ثابت ندارند و بسیار بسیار جنگ قدرت درشون زیاده. اون گروهی که فعلا میگن که با آمریکا توافق کنیم فعلا زورشون زیادتره و دارن روند رو به این مسئله میبرن که مشکلاتشون رو با آمریکا حل کنن و جلوگیری کنن از یک جنگ دوباره. ببینید جمهوری اسلامی چند تا ضربه بسیار شدید در چند سال گذشته خورد. یکی جنبش 1401 بود، زن زندگی آزادی، و جنبش ملی شیر خورشید در 1404 و دو جنگ رو هم پشت سر گذاشت که تعداد زیادی از رهبران جمهوری اسلامی کشته شدند. جمهوری اسلامی الان در لبه مرز سرنگونی و بقا قرار داره. اگر که دوباره جنگ بشه و تعداد دیگری از مقامات جمهوری اسلامی کشته شن، شرایط برای جمهوری اسلامی به مراتب بدتر خواهد بود. برای همین جمهوری اسلامی به یک توافق حداقلی با آمریکا رضایت خواهد داد. احتمال خیلی زیاد تأسیسات هسته‌ای خودش رو تا چند سالی کنار خواهد گذاشت. این هم یک پیروزی برای ترامپ خواهد بود که نشون بده که من جمهوری اسلامی رو رام کردم. ولی در میان مدت من فکر نمی کنم جمهوری اسلامی بخواد از سیاست‌های اولیه‌اش عدول کنه. حزب الله لبنان رو به هیچ عنوان از دست نخواهد داد. حداقل فعلا یک مقدار کوتاه خواهد اومد و حزب الله رو آرام خواهد کرد، ولی در میان مدت بعد از دوره ترامپ دوباره به شرارت‌های قبلیش باز خواهد گشت متاسفانه. با این سوال مشترک من از هر دوی شما هست. ابتدا خانم طبری عزیز لطف کنن جواب بدن و بعد شما آقای آریان. با توجه به اینکه انتخابات اسرائیل در ماه اکتبر برگزار میشه، چند ماه دیگه، حالا چه اسرائیل به نخست وزیری در واقع نتانیاهو یا شخص دیگه، فرد دیگه ای باشه، آیا اسرائیل اجازه خواهد داد آمریکا توی این مسیر حرکت کنه؟ به خاطر اینکه منافع آمریکا تو توافق لحاظ شده، اما اسرائیل بحث امنیتش هستش. من جواب بدم؟ بله بفرمایید. بله، ببینید اسرائیل همکنون گفته که من هر سیاستی که آمریکا داره داشته باشه و من مثلا امنیت مملکتمه. در این مورد چه نتانیاهو انتخاب بشه چه انتخاب نشه، اسرائیل کجا؟ این سیاست اسرائیل، سیاست تنها نتانیاهو نیست. ببینید کسانی که اپوزیسیون نتانیاهو الان همین موضوع رو اعلان کردن که این سیاست ما هستش و 90% مردم اسرائیل با مسئله مقابله با خطر امنیتی اسرائیل موافقن، مخالف نیستن. فقط برخیشون با روش نتانیاهو ممکنه مخالف باشن و بگن که این به هر حال لطمه میزنه به موقعیت ما، یا بعضی از یهودیای خارج از اسرائیل ممکنه از این موضوع یعنی نگران هستن از عملکرد تند نتانیاهو، نه اینکه از اینکه چرا ایستاده و امنیت اسرائیل رو تحکیم میکنه. این براشون اصلا خط قرمزه، برای اینکه مسئله وجودی اسرائیل هستش. بنابراین اسرائیل مسئله امنیتشه و حزب الله وجودش و اصلا موقعیتش به از بین بردن و
به اصطلاح جنگ با اسرائیل. اگه جنگ با اسرائیل نباشه شما بگید حزب الله چه کار دیگه ای داره؟ میتونه در کشور خودش برای سازندگی کار بکنه. ولی این ایدئولوژی اسلام شیعه که تمام اون منطقه رو گرفته و اینها، ما توی فیلم ها تو گزارش ها داریم میبینیم که اینهایی که از جنوب لبنان رونده شدن باهاشون صحبت میشه، میگن ما برمیگردیم و همون مبارزه رو ادامه میدیم. به هیچ عنوان حاضر نیستن کوتاه بیان. همونطور که گفتم در خود ایران کسانی هستن که در کنار اینها جنگیدن. اونها خیلی هاشون هستن میدونین از نظر ایدئولوژیکی آخر زمانی حاضرن کشته بشن ولی این ایدئولوژی رو ترک نکنن، این ضدیتشون رو با قوم یهود و غیره ترک نکنن. بنابراین و یه نکته مهم دیگه این هستش که این تفاهم نامه فعلا یک سیاست انجماد این قضیه برای یک مدتی، برای نگه داشتنش تا من معتقدم بعد از 60 روزم تا مدتی ادامه میکنه. اگرچه ممکنه بحران‌های کوچیک مثل همین که گفتین به یه کشتی باربری حمله شد و اینا، بحران‌های کوچیک پیش میاد ولی از سر میگذره و این ادامه پیدا میکنه تا انتخابات آمریکا. برای اینکه ترامپ میخواد ببینید گفتن که اصلا اختیارات ترامپ رو حزب جمهوری خواه گفته اختیارات ترامپ رو محدود میکنن برای اینکه 2 مرتبه حمله کنه. ممکنه اختیارات محدود بکنن ولی بعد آمریکا ترامپ هیچ تضمینی نداره که به اسرائیل بگه خودت برو به جنگ. و اسرائیل اگر که اجازه بده که اگر آمریکا جلوشو نگیره حتی حاضر با جمهوری اسلامی مبارزه بکنه، برای اینکه این جمهوری اسلامیه که مخالف وجود اسرائیل هستش. بنابراین این خواست وجودی اسرائیل سرنگونی جمهوری اسلامیه و این خسته است از مماشات، خسته است از اینکه به طور فرساینده‌ای نیرو و توان هم جوانهاش هم مالیش صرف تسلیحات به جای اینکه صرف زندگی مردم خودش بشه. وضع اقتصادی اسرائیل هم خوب نیست به دلیل اینکه به دلیل همین جنگ ها. بنابراین این مسائل، این معادله بعد از انتخابات آمریکا به نظر من شروع میکنه به تغییر کردن و اسرائیل این نقشی رو، این سکوتی رو که الان داره نخواهد داشت بدون اینکه کی در انتخابات اسرائیل انتخاب بشه. هر کی انتخاب بشه مسئله هم به همین شکل باقی خواهد بود به نظر من. بله، وقتی ما ویدیوها رو نگاه میکنیم این تفکر شیعه که میگید مثلا تو غزه برای من همیشه جالب بوده. اینا از حماس مینالن، اعتراض میکنن، میگن آقا داره گردن میزنه، ما رو سرکوب میکنه، ولی از همون ور وقتی یه راکتی میزنه به سمت اسرائیل همون مردم الله اکبر میدن و خوشحالی میکنن که حماس الان راکت زد به سمت اسرائیل. این تفکر شیعه هستش که حالا جنوب لبنان هم خیلی‌ها دارن میگن و آخر زمانی که تو ایران هم ما متاسفانه خیلی از مردم داریم میبینیم طرفداران نظام تندروهاش بهش پایبندن. سال آخر سال مشترک بودش جناب آریان، از شما همین سوال دارم، شما تحلیلتون از واکنش احتمالی اسرائیل در آینده چی هستش؟ بله، ببینید اسرائیل حیاتش به این داستان نبرد با جمهوری اسلامی گره خورده. اسرائیل به هیچ عنوان کوتاه نخواهد اومد، چه نتانیاهو باشه چه جایگزینان نتانیاهو که بسیار تندتر از بنیامین نتانیاهو هم هستند. ببینید اسرائیل هدفش سرنگونی جمهوری اسلامی است. ما دیدیم که در جنگ گذشته هم که در اسفند ماه بود آمد و کردها رو مسلح کرد و برنامه این بود که به صورت زمینی هم به جمهوری اسلامی حمله کنند. این یعنی اینکه یک برنامه بسیار بسیار مدون برای سرنگونی جمهوری اسلامی داره. من فکر میکنم که این سیاست ها تداوم خواهد داشت و اسرائیل باز هم به جمهوری اسلامی حمله میکنه، چون اسرائیل معتقده که اگر که به شیوه حزب الله و حماس من به جمهوری اسلامی حمله کنم بسیار بسیار ضعیف خواهد شد و دائما در فشار قرار خواهد گرفت و این خطر کمتری برای من هستش. برای همین من فکر میکنم که اگر این توافقات هم به نتیجه نرسه اسرائیل بسیار بسیار سریع و انفجاری به جمهوری اسلامی حمله میکنه و تعداد زیادی از رهبران فعلی جمهوری اسلامی رو هم خواهد کشت. ما فراموش نکنیم که اسرائیل کشور اتمی است و جمهوری اسلامی هم داره با جون خودش بازی میکنه و هم با جون ملت ایران.
اگر اسرائیل در یک شرایطی قرار بگیره که بسیار بسیار فشار بهش بیاد، ممکنه از سلاح هسته‌ایش هم استفاده کنه که این یک فاجعه بسیار بزرگ برای ملت ایران و منطقه خاورمیانه خواهد بود متاسفانه. یعنی شما این احتمال رو میدید که من می‌خواستم بحث رو ببندم با توجه به زمان، شما بحث جدیدی رو باز کردید جناب آریان و اینو باید در موردش صحبت کنیم. نظر خانم تبری هم میتونیم تو برنامه بعد داشته باشیم، اما یعنی شما معتقدید که امکان داره اسرائیل برای خودش از بمب اتم بحث هسته‌ای رو وسط بکشه، استفاده کنه؟ اسرائیلی آخه ما داریم صحبت میکنیم، من اینجا باهاتون مخالف هستم به این دلیل که اسرائیلی که ما داریم میبینیم توی ترورایی که انجام میده حواسش از همسایه پایینی نمیدونم جوری ترار واسه فخریزاده، اون همسرش کنارش بود کشته نشد، بادیگاردی هم که کشته شد چون خودشو انداخته بود جلوی اون در واقع فخریزاده. ولی شما احتمال اینو میدید که بخواد قسمت هسته‌ای رو انجام بده به ضد ایران؟ بله من یک یاد خاطره افتادم از سال 1967 که گلدا مایر در خاطراتش گفتش که من دستور دادم که سلاح هسته‌ای رو آماده کنن در جریان جنگ 6 روزه 1967. این یک سابقه تاریخی هستش که اگر اسرائیل در یک شرایط عجیب غریب قرار بگیره ممکنه از سلاح هسته‌ایش استفاده کنه. مسئله بعدی این هستش که همین الانش هم مسئله سلاح هسته‌ای مطرح هستش و اون این که اسرائیل به امریکا گفته ما با سلاح تاکتیکی هسته‌ای به نتنز و اصفهان حمله کنیم و به عمق این اورانیوم ها نفوذ کنیم و اونجا رو غیر قابل. منظور از تکنیک هسته‌ای چی هستش جناب آریان؟ یعنی اینکه یک بمب نفوذی در منطقه نتنز و فوردو بزنن و اون اورانیوم ها رو غیر قابل استفاده کنن و منطقه هم غیر قابل استفاده کنن که انسان ها بتونن در کوتاه مدت به اونجا رفت آمد پیدا کنن. برای همین من فکر میکنم سلاح هسته‌ای به هر صورت وقتی شما دارید برای یک روزی این سلاح هسته‌ای رو نگه می‌دارید برای امنیت خودتون و اگر اسرائیل در تنگنا قرار بگیره ممکنه از سلاح هسته‌ای استفاده کنه. یک مسئله طبیعی است. اگه اجازه بدید من تو این قسمت ببخشید خانم تبری، الان من به شما برمیگردم، از شما ولی من این قسمت هم بگم من خودم به شخصا مخالف این دیدگاه هستم، چون فکر میکنم مردم ایران بزرگترین دوست و افرادی هستن که داخل منطقه حامی اسرائیل هستن و اسرائیل سر این کارت برندش اینقدر راحت بازی نمیکنه. اما به هر حال دیدگاه مختلفی رو میخوایم تو این برنامه بشنویم و بهش بپردازیم. خانم تبری شما هم بفرمایید در مورد این قسمت. من کاملا با شما موافقم. من فکر میکنم اسرائیل به هیچ عنوان نمیخواد دست به کاری بزنه که مردم ایران رو هدف قرار بده. اگر هم تا حالا در جاهای مردم صدمه دیدن، این به هر حال از تبعات یک جنگیه که کسان دیگه هم در اون کنار بودن، ولی ما میدونیم که اصلا افراد خیلی با دقت اسرائیل این حملات رو انجام داده. حالا آمریکا بمبی انداخته جایی مدرسه مینا هر حال صدمه دیده، اون مسئله دیگه ای هستش، اون ربطی به اسرائیل نداره. منم فکر میکنم اسرائیل روی مردم ایران و روی دوستی و حمایتش از مردم ایران بسیار حساب باز کرده. مضافاً به این که من فکر میکنم برای تمام کشورهایی که سلاح هسته‌ای دارن بیشتر نقش دترنت داره، نقش به اصطلاح بازدارنده داره، نه نقش که بخواد انجام بدن. حالا اگر مثلا از نوعی سلاح هسته‌ای بخواد استفاده بکنه که من اونم نمیدونم چطور ممکنه باشه، بمب کثیف ممکنه باشه یا چی باشه که بتونه حالا کنترل شده باشه. منم تخصص ندارم، برای همین میگم که نمیدونم. شاید اگر بخواد استفاده بکنه ممکنه در اون حد باشه، نه در حدی که به مردم یا به منابع طبیعی ایران بخواد صدمه بزنه. من به هر حال معتقد نیستم. مرسی، ممنونم، لطف کردید. سرکار خانم شهران تبری، روزنامه نگار، پژوهشگر سیاسی، و آقای دکتر توماج آریان، پژوهشگر و تحلیلگر مسائل سیاسی با من همراه بودن. وقت برنامه‌مون به پایان رسید. ممنون از هر دوی شما و کلامی با مردم داخل ایران. هر آنچه که شود، مهمترین تصمیم اراده ما مردم ایرانه، اتحاد ما مردم ایرانه، چیزی که بارها سر جاهایی که باید نشون میدادیم نشون دادیم. من مردم داخل ایران رو نه به واسطه اینکه ایرانی خودم هستم، اما
با دانشترین و اتفاقا دقیق ترین تحلیل ها رو از مردم داخل ایران دیدن. مردم ایران دارن خودشون نگاه میکنن، شرایط رو میسنجن و زمانی که میبینن نیاز هستش، واجب هستش، وارد عمل میشن. هیچ حکومت، هیچ سیاهی و هیچ پلیدی توان مقابله با این اتحاد و شجاعت رو نداره. درود به تک تک شما و مرسی که ما رو امشب نگاه کردید. قربان چشاتون.